هولوکاست، کشتار نظاممند حدود 6 میلیون یهودی و میلیون‌ها قربانی دیگر به دست رژیم نازی آلمان در خلال جنگ جهانی دوم، یکی از بزرگترین فجایع انسانی تاریخ معاصر است. پرسش اساسی این است که چگونه یاد چنین فاجعه‌ای با وجود تلاش‌های گسترده برای انکار، تحریف یا فراموشی همچنان زنده مانده است. پاسخ این پرسش را باید در تلاش‌های هماهنگ بازماندگان، جامعه یهودی، دولت‌ها، نهادهای بین المللی، دانشگاهیان و هنرمندان جستجو کرد. تلاش‌هایی که هولوکاست را از یک تراژدی تاریخی به بخشی ماندگار از حافظه جمعی بشر تبدیل کردند. نقش بازماندگان، شهادت به عنوان مقاومت در برابر فراموشی. نخستین و بنیادی ترین عامل در زنده ماندن یاد هولوکاست شهادت بازماندگان است. از همان سالهای پایانی جنگ، افرادی که از اردوگاه‌های مرگ جان سالم به در برده بودند، شروع به ثبت خاطرات، نوشتن یادداشت‌ها و روایت تجربیات خود کردند. پژوهشگران حافظه تاریخی بر این باورند که شهادت شخصی نه تنها یک منبع تاریخی، بلکه کنشی اخلاقی است، کنشی برای مقابله با انکار و بی‌تفاوتی. آثار نویسندگانی چون الی ویزل، پریمو لوی و شارلوت دلبو نمونه‌هایی شاخص از این تلاشند. این روایت‌ها به زبان‌های مختلف ترجمه و به متون مرجع در مطالعات هولوکاست تبدیل شدند. اهمیت این شهادت‌ها در آن است که هولوکاست را از یک عدد و آمار انتزاعی به تجربه‌ای انسانی، ملموس و قابل درک تبدیل می‌کنند. مستندسازی علمی و حقوقی از نورنبرگ تا آرشیوهای جهانی. پس از پایان جنگ، دادگاه‌های نورنبرگ نقش تعیین کننده‌ای در ثبت رسمی جنایات نازی‌ها داشتند. این دادگاه‌ها نه تنها عاملان اصلی را محاکمه کردند، بلکه هزاران سند، عکس، فیلم و شهادت را وارد تاریخ رسمی کردند. این مستندسازی حقوقی پایه‌ای شد برای پژوهش‌های بعدی و مانعی جدی در برابر انکار هولوکاست. در دهه‌های بعد مؤسسات متعددی برای گردآوری و نگهداری اسناد تأسیس شدند. یاد وشم در اسرائیل، موزه یادبود هولوکاست آمریکا و آرشیوهای دانشگاهی در اروپا و آمریکا میلیون‌ها سند را جمع‌آوری کردند. این مراکز با دیجیتال سازی منابع، دسترسی جهانی به اسناد را ممکن ساختند و هولوکاست را به یکی از مستندترین رویدادهای تاریخ بشر تبدیل کردند. آموزش و نظام‌های آموزشی، انتقال حافظه به نسل‌های بعد. یکی از چالش‌های اصلی پس از مرگ تدریجی بازماندگان، انتقال حافظه به نسل‌هایی است که شاهد مستقیم فاجعه نبودند. در پاسخ به این چالش، آموزش هولوکاست به بخشی از برنامه‌های درسی بسیاری از کشورها تبدیل شد. مطالعات آموزشی نشان می‌دهد که آموزش هولوکاست نه تنها درباره تاریخ،
بلکه درباره اخلاق، حقوق بشر و پیامدهای نفرت سازمان یافته است. سازمان‌هایی مانند یونسکو و اتحاد بین المللی یادبود هولوکاست استانداردهایی برای آموزش دقیق و مسئولانه این موضوع تدوین کردند. این آموزش‌ها با تاکید بر تفکر انتقادی دانش آموزان را در برابر ساده سازی، نسبی سازی یا انکار مسئول می سازد. یادمان‌ها، موزه‌ها و آیین‌های جمعی. فضاهای یادمانی نقش مهمی در تثبیت حافظه جمعی دارند. یادمان‌های هولوکاست در برلین، ورشو، پاریس و شهرهای دیگر مکانهایی برای سوگواری، تأمل و آموزشند. پژوهشگران حافظه فرهنگی این فضاها را فرم‌های غیر کلامی بازنمایی تاریخ می‌نامند. فرم‌هایی که از طریق معماری، سکوت و نماد پیام خود را منتقل می‌کنند. همچنین آیین‌هایی چون یوم هاشوا، روز یادبود هولوکاست، با قرائت نام قربانیان و برگزاری مراسم رسمی یاد فردی قربانیان را در برابر فراموشی جمعی حفظ می‌کنند. این آیین‌ها نشان می‌دهند که یادآوری یک عمل اجتماعی و مستمر است، نه رویدادی مقطعی. هنر، ادبیات و رسانه، زبان‌های دیگر حافظه. فراتر از تاریخ نگاری دانشگاهی، هنر نقش مهمی در زنده نگه داشتن یاد هولوکاست ایفا کرده است. رمان‌ها، فیلم‌ها، نمایشنامه‌ها و آثار تجسمی امکان مواجهه عاطفی و اخلاقی با فاجعه را فراهم می‌کنند. فیلم‌هایی چون فهرست شیندلر یا رمان‌های گرافیکی مانند ماوس اثر آرت اشپیگلمن هولوکاست را به مخاطبانی رساندند که شاید هرگز متون دانشگاهی را نخوانند. مطالعات فرهنگی نشان می‌دهد که این آثار اگر با دقت و مسئولیت ساخته شوند می‌توانند مکمل تاریخ نگاری علمی باشند و حافظه را در فرهنگ عامه تثبیت کنند. مقابله با انکار و تحریف. یکی از دلایل اصلی تداوم تلاش‌ها برای مستندسازی هولوکاست وجود جریان‌های انکارگر است. جامعه علمی و نهادهای یهودی با انتشار پژوهش‌های دقیق پاسخ حقوقی و آموزشی به انکار دادند. قوانین برخی کشورها که انکار هولوکاست را جرم می‌دانند بازتاب این نگرانی‌اند که فراموشی می‌تواند زمینه ساز تکرار جنایت شود. یاد هولوکاست زنده مانده است، زیرا زنده نگه داشته شده است. این بقا نتیجه یک تلاش خود به خودی نبوده، بلکه حاصل کنش آگاهانه بازماندگان، پژوهشگران، آموزگاران، هنرمندان و نهادهای بین المللی است. هولوکاست امروز نه فقط بخشی از تاریخ یهودیان، بلکه هشداری جهانی درباره پیامدهای نفرت، تبعیض و بی‌تفاوتی است. زنده نگه داشتن این یاد تلاشی است برای دفاع از کرامت انسانی در برابر تکرار تاریکی.